فوراً اومدم. نذاشتم این طفلی لباسشو عوض کنه. تو کوچه یه دفعه افضل رو دیدیم، نشستیم تو ماشینش اومدیم. اون وقت تمنا چطوری از زخم من خبردار شد؟ از هر زنگ زده بود دیگه. اون گفت باشه حالا نشون بده ببینم چی شده. آها، پس تو اولین تماس دوست شدی. تو چیزی گفتی؟ نه صبر کن، حالا میگم. افضل گفت دارم مادر بزرگ میشم. خدا رو شکر. اینقدر برات مهم نبود یه زنگ به مادرت بزنی؟ ماما زنگ زدم، گوشیت خراب بود. آره دادمش بابات درستش کنه. حالا بگو دکتر چی بهت گفت؟ من یه لحظه برم پیش کوسه. ببین دخترم، یه قرص سردرد برام بیار، خیلی درد دارم. تو چیزی نمیخوای؟ نه خیر، خونه خودمه، هر چی بخوام خودم میارم. خب بگو. بله من تماس میگیرم. بله میپرسم، اطلاع میدم. بله آخه من چشم بد دور. سلام. علیکم السلام. شما کجا؟ اینجا کجا؟ همه چی خوبه؟ راستی قرار نبود بیاین اینجا، ولی چرخهای ماشین خودشون چرخیدن اومدن سمت اینجا. خدا خودش اینو برامون خواسته بوده. بله اومدم حال آبجی ترلانو بپرسم. حال منو نپرسیدی؟ خبر دارین چند روزه اینجا، همینجا یه درد شیرینه، حتی بیشترم شده. سوالمو جواب ندادین ها؟ بهتره جواب ندم. نه دیگه، این خیلی ظلمه. اصلا نمیدونم چی بگم. همه چی اینقدر یهویی شد که فقط باور کنید. لیاقت ندارم بهم اعتماد کنید. چه شد در من نمیدانم، فقط دیدم پریشانم. در یه لحظه فهمیدم خیلی دوستش دارم. فراموش کردن دختری مثل شما کار ساده‌ای نیست. قسم میخورم. کی اومدی حسن؟ چی داداش؟ خوبی؟ بله بله. فکر میکردم دختر خیلی خوب و شریفی هستی. یه دفعه چی شد ترلان؟ همین چند روز پیش اومده اینجا، بعد پسر افتاده دنبالش. چی آبجی؟ حقیقت عین زهرماره. اگه اینطوری بودی یکی رو بیرون پیدا میکردی، چرا پیش فامیل شوهر من اومدی؟ حالا چه فکری میکنن؟ اینجا از این خبرا نیست خانم. من هیچ کاری نکردم. من هیچ کاری نکردم. پس بیرون وایساده بودی به اظهر درس میدادی؟ خب قضیه چیه؟ به منم بگو. خب شما باورت نمیشه چه خبر شده. چیزی نصیبت نمیشه دختر، من نمیذارم. قضیه عزت و آبروی منه. از هر خان میخواد با تمنا عروسی کنه، ولی اینجا از این خبرا نیست. اون وقت افضل، اگه افضل با خبر شه خیلی برامون بد میشه. من هیچ کاری نکردم. اون خودش. باشه بابا، باورم شد تو آفتاب محتاب ندیدی، اما دیگه حواست باشه.
بعدشم اصلا خوب نیست به یه خانواده 2 تا دختر بدی، مگه نه مامان؟ آره خب یعنی آره پیش اومده اینجا، بعد پسر افتاده دنبالش. حقیقت عین زهرماره. اگه اینطوری بودی یکی رو بیرون پیدا میکردی، چرا پیش فامیل شوهر من اومدی؟ حالا چه فکری میکنن؟ اینجا از این خبرها نیست خانم. چیزی نصیبت نمیشه دختر، من نمیذارم. قضیه عزت و آبروی منه. از هر خان میخواد با تمنا عروسی کنه، ولی اینجا از این خبرها نیست. اون وقت اگه افسر با خبرشه خیلی برامون بد میشه. هنوز بیداری داداش؟ خیر باشه. داداش اثر همه چی خوبه؟ حالت خوبه؟ الان تمنا زنگ زد. این موقع؟ بهم جواب رد داد. جواب رد چرا؟ گفت از اون فکرایی که تو ذهنت میگذره هیچ خبری نیست. اینو تمنا بهت گفت؟ اینم گفت که حرفاشو برام تکرار نمیکنه. چطور میتونه همچین چیزی بگه؟ همین چند دقیقه پیش انقدر خوشحال بودی. خودشم داشت مثل ابر بهار گریه میکرد. اینم گفت که حتی یه بار دیگه اسمشو به زبون نیارم. خب یه دلیل می آورد. نمیتونه همینطوری یه چیزی بگه که